سلام، انسی هستم. شعار من با من بباف. امیدوارم همگی خوب باشید و در ایران و سراسر جهان منتظر ادامه کارمون باشید. خب طبق صحبتی که کردیم این جلسه قراره که با هم چله‌کشی دو طرفه انجام بدیم و گفته بودیم که قبلا که چله‌کشی دو طرفه زمانی کاربرد داره که شما طول بافتتون از طول دارتون بیشتر باشه و احتیاج داشته باشید که بعد از یه مقداری که تا این بالاها رسیدید و بافتتون به جای رسید که دیگه امکان بافت نیست، مجبورین که پایین کشی انجام بدید و ادامه بدید بافتتون رو. مبحث پایین کشی رو هم در یه جلسه دیگه براتون حتما توضیح میدم. خب برای چله‌کشی دو طرفه علاوه بر سیخ پودکشی که جلسات قبل داشتیم، ما دو تا ابزار دیگه هم داریم. یکیش چوب تسمه است و یکی چوب هاف که در زمانی که معرفی ابزار داشتیم براتون توضیح دادم. دوستانی که تازه به ما پیوستید، اگر به این قسمت از ویدیوهای کانالمون دقت کنید، اونجا کاملا ابزار قالیبافی رو دونه دونه براتون توضیح دادم. میخواستم بگم که حالا اگر نتونستید چوب مناسب رو پیدا کنید برای چوب هاف و چوب تسمه، من خودم این سری رفتم برای خودم این چوب تسمه‌مو اینو انتخاب کردم. یه سیخ کباب پهن داشتم، اونو دادم برای من، نوکشو بریدن و با چسب کاملا پوشوندن که تیزی نداشته باشه که نفع چله رو پاره کنه. و برای چوب هاف خودم هم یه چوب ظریف دیگه ای داشتم مناسب این کار، ولی یه مقدار روش خط و خش داشت. با از این نیهای بستنی خوری اینا رو پوشوندم با چسب اونم و کارمو راه میندازه. خب ما میریم اون طرف که ادامه بدیم کارمون رو. راستی لایک و سابسکرایب فراموشتون نشه. امیدوارم از آموزش ها لذت ببرید. الان میخوایم چله‌کشی دو طرفه انجام بدیم. همون سیاه بندی که قبلا انجام دادیم رو انجام میدیم روی سر دار و زیر دارمون. از وسط دار 3.5 این طرف، 3.5 این طرف و 3.5 با قسمت زیر دار رو دو طرف جدا میکنیم از وسط و ما فقط در حد 3.5 سانت چله‌کشی رو انجام میدیم، فقط جهت اینکه آموزش داده باشیم و شما میتونید بعداً بر اساس نقشتون انجام بدید. خب ما میخوایم امروز بر اساس رد شمار 35 چله‌کشی کنیم. رد شمار 35 یعنی اینکه شما 35 تا گره در هر 7 سانت باید انجام بدید. پس برای 3.5 سانتمون چقدر باید انجام بدیم؟ 17 تا 2 تا میشه 34 تا، یه دونه دیگه هم اضافه که این وسط میذاریم، یعنی حالا یا 17 تا این بر، 18 تا اون طرف، یا 18 تا این طرف و 17 تا دیگه اون طرف. ما احتیاج داریم که 2 تا نخ رو در راست روها ببندیم، یکی پایین، نخ زهوار پایین و نخ زهوار بالا اسمشونه. اینا رو محکم میبندیم و قسمت زیر دار رو هم با نخ چله میبندیم، ولی این بار حتما باید حالت پاپیونی ببندیم، چون زمانی که باید پایین کشی کنیم این رو به راحتی بتونیم باز کنیم. خب برای شروع ما بعد از اینکه این پایین دار رو کامل با این نخ بستیم، شروع کار به این شکل شروع میشه. دقت کنید که در چله‌کشی دو طرفه ما برای هر گره 2 بار باید رفت و برگشت برای تارمون داشته باشیم. اولین تاری که رد میشه زیر نخ زهوار اول و میاد این طرف، از وسط میره بالا درست روی خط شروع 3.5 سانت، میره اون طرف تا پایین. تار بعدی رو
روی نخ زهوار اول و زیر نخ زهوار دوم میبریم بالا، کنار اون تار قبلی میذاریم و میاریم درست از پشت دار میاریم پایین کنار تار قبلی. سعی میکنیم فاصله ها رو و کشش ها رو همون اول که شروع کردیم دقت کنیم که درست بشه. خب ما 2 بار رفت و برگشت داشتیم. یه بار اولین بار رو از زیر نخ زهوار اول و روی نخ زهوار دومی رو روی نخ زهوار اول و زیر نخ زهوار دوم رفته اون طرف. الان دومی رو هم همینطور. خب لطفاً آموزش رو تا آخر ببینید چون نکته های مختلفی بین راه پیش میاد و من باید صحبت کنم گاهی. زیر نخ زهوار اول روی نخ زهوار دوم و بالای دار میره اون طرف و میاد پایین. برای زمانی که دارها بزرگ هستن، حتی برای دارهای کوچیک زمانی که شما شروع کار هستید میتونید از یه نفر کمک بگیرید که اون طرف رو شما رو کمک کنه که این نخها رو بتونید بگیرید تا بعداً مهارت پیدا کنید. البته برای کارهای بزرگ مطمئناً 2 یا 3 نفر با هم همکاری میکنن که این کشش ها خراب نشن، یک نواخت بشن. دومی رو گفتیم از روی نخ زهوار دوم میاد زیر نخ زهوار اول و روی دار کنار تار قبلی میشینه، میاد اون طرف دار پشت دار تا پایین ادامه پیدا میکنه. زیر نخ زهوار اول روی نخ زهوار دوم. دوستان عزیز لطفاً توپق زدن‌های گاه و بیگاه من رو ببخشید. گاهی اوقات شماره‌های این زهوارها رو تو ذهنم جا به جا میگم ولی عملا شما میبینید که داریم چی کار انجام میدیم. الان دومی رو هر موقع یادتون رفت که چی کار کنید متوجه میشید که آخرین تارتون الان زیر یا روه. زیر زهوار اول اون بالا روی زهوار. پس الان باید روی زهوار اول و زیر زهوار دوم بره بالا اون طرف. این قسمت نکتهش همینه. تفاوتش رو احتمالاً الان دیگه با چله‌کشی یک طرفه متوجه شدید. شما در چله‌کشی یک طرفه یک بار با یه نخ زهوار یه رفت و برگشت میتونستید یه گره رو چله‌کشی کنید ولی اینجا باید 2 بار این کار رو انجام بدید. تفاوتش یکیش در یکی دیگه که تعداد نخ زهوار. حتما دقت کنید که تارهایی که رد می‌کنید روی تارهای قبلی نشینه، درست کنارش بشینه، چون بعداً موقع کار دچار مشکل میشید. هر یه تار زیری که رد میشه یه تار روی خودش رو باید زمان بافت جفت بشه باهاش. برای همین میگم که روی هم نباید بیفته. من فعلا صحبت نمی کنم تا یه جایی برسیم. اگر لازم شد براتون بازم توضیح میدم. فقط
این نظم رو با ناخناتون ایجاد کنید و این کشش رو با یه دستتون کاملا تحت کنترل داشته باشید. خب دوستان، الان من نخم به اندازه اون 17 تا یا 18 تا نیست و یه مقدار کم دارم، اما شما فکر کنید که من 18 تا گره رو چله کشی کردم. میخواستم که آخرین گره‌ای رو که چله کشی میکنیم رو بهتون بگم که آخرین تاری که رد میشه حتما باید از روی زهوار اول و زیر زهوار دوم باشه و اون 17 یا 18 رو درست میذارید روی نخ اون علامت وسطی که کشیدید، علامت زده وسط دارتون و زیر دارتون رو گره محکمی میزنید. نخ کم بودم و باید اینجا از یه نخ دیگه کمکی بگیرم. یه مطلبی هم خوبه که الان اینجا که پیش اومده براتون توضیح بدم. اگر احیانا زمانی که شما مثل من الان 14-15 تا گره رو چله کشی کردم، نخ کم آوردم، میام اینجا گره میزنم، گرهتون رو لطفاً طوری بزنید که این گره بیفته زیر به اصطلاح دارتون. جهت زیبایی گفتم. چون که بعد این قسمت به عنوان ریشه میشه، طوری اینقدر گره بزنید کار رو که بره زیر دارتون. یعنی رفته زیر دار و هیچ مشکلی نداره. مثل ابتدای کارمون، قسمتی که به پایان کار رسیدیم به اندازه نیم متر اضافه میذارید و بعد میبرید نختون رو و گره‌ای که اینجا میزنید گره پاپیونی باشه، چون موقعی پایین کشی لازم داریم که این گره رو باز کنیم. خب الان ما این کار رو انجام دادیم. میخوایم ببینیم مثلا این کاری که انجام دادیم درست انجام شد یا نه. مثل همون چله کشی یک طرفه میایم با سیخ بود کشی تمام تارهایی رو که روی نخ زهوار هست برمیداریم و به این شکل عمود میکنیم. میبینیم که تا پایین یه سایه ضرب در مانند ایجاد شده و یکی در میون زیر و رو هست و کارمون درسته. خب حالا نوبت گذاشتن چوب تسمه و چوب حافه. اول چوب تسمه رو ما میذاریم سر جاش. با این سیخ پودکشی دوباره تمام نخهایی رو که روی زهوار، نخ زهوار اول هستن رو میگیریم، با سیخ پودکشی و
این چوب تسمه رو ازش رد میکنیم، میبریم پایین، کاملا این قسمت زیر محکم میکنیم و این نخ تسمه رو میاریم پایین. و قسمت بالا هم دوباره سیخ پودکشی رو میذاریم روی نخ زهوار بالا و این بار چوب هاف رو ازش رد میکنیم و اینجا میذاریم. خب این کارمون الان آماده هستش برای زنجیر بافی و به اصطلاح گلیم بافی و ادامه بافت. یه نکته رو اینجا میخواستم تا دیر نشده بهتون بگم. این نخ زهوار بالا رو لطف کنید هیچ وقت درش نیارید، برای اینکه زمانی که میخواید پایین کشی کنید مجبور میشید اینا رو در بیارید، این چوب هاف رو، و این نظمی که اینجا برقرار هست ممکنه به هم بخوره. این هیچ کاری باهاتون نداره، مشکلی براتون پیش نمیاد. این چوب هاف، اینم چوب تسمه. برای اطمینان شما بهتره که دو طرف چوب تسمه‌تون رو کاملا ببندید با این زیر دار و سفتی و شلی تار احتمالا ممکنه دست یک نواخت نباشه و بعضی قسمت‌ها کلاً یک کشیدگی که باید لازم داشته باشه نداشته باشه. الان من احساس میکنم که این یه مقداری مثلا شل هست. چیکار میکنیم؟ با آچار فرانسه این دو طرف مثلا پیچ هایی که داره رو سفت میکنیم، که برای همین بود دیگه، برای سفت کردن. شما متوجه میشین جهتش چجوریه و این وقتی سفت میشه اینها خود به خود کشیده میشه. مراقب باشید که زیاد نکشید که نخ چلتون پاره نشه. خب اینم از آموزش این قسمت. دوستانی که ما رو همراهی میکنن و جدید هستن به ما پیوستن، اگر چنانچه چله کشی یک طرفه رو ندیدن، من خواهش میکنم اون قسمت از ویدئوی قبلیمون که مربوط به چله کشی یک طرفه هست اون رو نگاه کنن که تفاوتش رو کاملا متوجه بشن و کاربردهاشون رو متوجه بشن بیشتر. خب ایام بکام و شب و روزتون خوش.